برین داخل. بغل آبشار چایی قلیون غذا. عکس میگیری عزیزم از این در خروجی بود بگیر از در این بالا جناب تشریف برین داخل. بغل آبشار چایی قلیون غذا. گل بغل چیکای خوبم هست سالانه بدور. ازا بیا کارت ببینید بیام شدی
پیدا کردم به شیک زدم به نظر شما کنه.